اگه فیلم ساری بیبی رو دیدین و بعضی چیزاش رو متوجه نشدین، ایراد از شما نیست. ساری بیبی یه فیلم آمریکایی خاصه که باید لحن و ادبیاتش رو بشناسین و بتونین از زاویه دیگه بهش نگاه کنین تا بتونین ازش لذت ببرین. من توی این ویدیو این کار رو انجام دادم، به این سوال جواب دادم که چطور میشه از این فیلم کند و متفاوت لذت برد. سلام به کانال سینمازیز، خیلی خوش اومدین. من حمزه‌ام و توی این ویدیو میخوام یکی از متفاوت ترین فیلم های امسال رو تحلیل دقیق بکنم. فیلم ساری بیبی یا ببخشید عزیزکم. But there's a reason, even if I can't see it, that I'm alive. اگنس و دوستاش همه دانشجوی پی‌اچ‌دی ادبیات هستن. توی ادبیات هم تشبیه و استعاره توی ساختار متن خیلی مهمن. برای همین برای درک این فیلم باید فرم و ساختارش رو خوب بفهمیم، چون توی ذهن اگنس هم چیزهای کارکرد استعاری دارن. برای اینکه این ذهنیت ادبی رو بین اون و دوستاش اثبات کنم، این صحنه رو مثال میارم. بعد از اینکه ناتاشا هم دوره دانشگاه اگنس که به شدت به اون حسودی میکنه، توی مهمونی که خودش گرفته به اگنس تیکه میندازه، لیدی با استعاره جواب اون رو میده و همه درک میکنن چی داره میگه. به ناتاشا میگه ماهی که پختی استخون داره، یعنی حرفات تیزه و درون آدم رو پاره میکنه. هم اون میدونه چی میگه، هم بقیه میفهمن منظورش شام و ماهی و اینجور چیزها نیست. حالا این ساختار استعاری چطوری وارد فیلم شده؟ اولا اینکه مثل رمان‌ها و کتاب‌ها که دارای فصل‌های متفاوتی هستن، این فیلم هم دارای 5 فصله که به هر فصل هم یک عنوان داده. دوم، وقتی میگیم استعاره منظورمون چیه؟ منظورمون اینه که یک چیز توی یک ساختار معنای ویژه تری پیدا میکنه و میشه اون رو نشونه ای بر چیز دیگه گرفت. مثلا موش 2 بار توی این فیلم مورد تاکید قرار میگیره. یک بار اینجا اگنس و لیدی دارن در مورد اندازه جنین توی شکم لیدی صحبت میکنن و اگنس میگه شاید اندازه یه موش انقدری باشه. وقتی فیلم جلوتر میره، توی این صحنه فلش بک متوجه میشیم اگنس یه موش رو کشته و این سوال رو توی ذهن ما ایجاد میکنه که چرا توی این موقعیت که به جنین فکر کرده خاطره موش به ذهنش رسیده. جواب این سوال رو نگاه استعاره‌ای به ما میده. جلوتر قشنگ شرح میدم که هر استعاره معنای چیه. حالا میخوایم بریم استعاره های مهم توی این فیلم رو بررسی بکنیم. خونه اگنس رو به نوعی میتونیم همردیف و متناظر بدن اگنس بگیریم. اگنس با بدنش دچار مشکله، چون مورد تعرض قرار گرفته و توی این بدن احساس ناامنی میکنه. وقتی لیدی به دیدار اون میاد، بهش میگه اگنس تو رو خدا خودت رو نکش. این یعنی اگنس هیچ امنیت و لذتی توی این بدن نمیبره که دوست صمیمیش این احتمال رو میده که خودش رو بکشه. حالا چند جای این فیلم هم میبینیم که اگنس توی خونش هم احساس ناامنی داره. هی میره در ورودی رو چک میکنه، پنجره رو با کاغذ میپوشونه و هی به بیرون تاریک خیره میمونه که مبادا توی تاریکی کسی به اون چشم دوخته باشه و بهش نظر داشته باشه. توی فصل اول که عنوانش از سال بچه، این خونه رو توی فصل زمستون میبینیم. هوا سرده و خونه حداقل به خاطر گرماش امن به حساب میاد، اما این گرمی انگار به خاطر حضور لیدی هستش، نه خود خونه. چرا این حرف رو میزنم؟ یکی این که بیشتر نماهای خونه توی شبن، توی روز این دوتا بیرون از خونه میگذرونن. و دوم این که وقتی لیدی میره توی آخر این فصل، برای اولین باره که میبینیم اگنس مدام میره در و پنجره ها رو چک میکنه. فیلم توی فصل اول اطلاعات رو از ما مخفی نگه میداره. ما متوجه میشیم لیدی نگران اگنسه، اما دقیقاً نمیدونیم در گذشته بر اینها چه گذشته و این دو چه نسبت و مناسبتی با هم دیگه دقیقاً دارن. اما توی فصل دوم که عنوانش خورده سال چیز بد، کم کم متوجه قضیه میشیم. این عنوان به خودی خود مهمه. نگفته سال تعرض، نگفته سال تجاوز، گفته سال چیز بد. انگار میخواد روی حال این فرد مورد تعرض قرار گرفته تاکید بکنه که درباره تجربهش خیلی نمیتونه صحبت بکنه. انگار اون ناامنی که موقع تعرض تجربه کرده با حرف زدن دربارش
دوباره تکرار و تجربه میشه. این فصل کاملا فلشبکه. ابتدای فصل این خونه واقعا محل آرامشه. به رنگ و نورها دقت کنید، به حالت بدن اگنس دقت کنید. ببینید کارگردان برای این فصل که هنوز تعرض اتفاق نیفتاده چه میزانسنی برای کاراکتر اگنس انتخاب کرده. نشسته، لم داده، آروم. و اینها رو مقایسه کنید با حالتهایی که به کاراکتر اگنس بعد از تعرض داده. بیخواب، مضطرب و هراسان، با نورهای تند قرمز و مشابهش. پس اینجا خونه و بدن به هم دیگه تشبیه شدن. یک تکنیک ادبی که توی فیلم هم به زیبایی وارد شده. بریم سراغ استعاره های بعدی. Do you miss me even though you're married? So grown up. It's so grown up. این که اول ویدیو گفتم موش یکی از استعاره های مهمه، به این خاطره که یک ذهنیت مهم اگنس در مورد مهمترین سوال این فیلم رو برای ما به شکل خلاقانه‌ای روشن میکنه. اگه اگنس به جنین فکر میکنه و خاطره موشی که کشته به یادش میاد، به خاطر شکل تصویری اون خاطره و احساسی که نسبت به اون تجربه داره است. فیلم سوالیه درباره این مسئله اخلاقی که آیا ما حق داریم پایه انسان دیگر رو به این دنیای بیرحم باز کنیم. اگنس چون تجربه ناخوشایندی از بدنش داشته نمیخواد موجود زنده دیگه‌ای از این بدن بیرون بیاد. فیلم بارها روی بچه تاکید میکنه. اولین بار اینجا که این پدر و پسر بچه رو میاره، بعدی اینجا که لیدی خبر باردار بودنش رو میده، یکی هم اینجا که استاد میگه باید برم پیش بچم، یکی دیگه هم اینجا که اگنس داره صحنه تعرض رو برای لیدی میگه و میگه استاد یه انیمیشن گذاشت که اول نفهمیدم چرا انیمیشن، بعد فهمیدم اون بچه داره. بعد اینجا که میگه من نمیخوام طرف بره زندان چون پدر یه بچه است. اینجا این آقا درباره پسرش و بچه دار شدن حرف میزنه. اینجا گوین از اگنس درباره تمایلش به تشکیل خانواده و بچه دار شدن سوال میکنه. و بعد هم اینجا که پای خود بچه به خونه اگنس باز میشه. پس مسئله سر قضیه بچه است. هم توی عنوان فیلم اومده، هم دوبار توی اسم فصلهای فیلم. حالا اینجا اگنس به خاطر تصویر شکل جنین، اینکه یه موجود زنده توی یک کیسه در بدن مادره، اون رو یاد موش نیمه جونی میندازه که گربش گرفته و اون به خاطر اینکه موش زجر نکشه میکشدش. میبینین این ذهنیت اگنس درباره بچه‌ای که ضعیفه و قراره بیاد اینجا زجر بکشه باعث میشه بلافاصله یاد اون موش کوچولوی ضعیف بیفته. اون پاکت که موش رو توی اون میذاره پاکتیه که چکمه‌هاش رو توی اون گذاشته بوده، چکمه‌هایی که با اونها خونه استاد رفته و بهش تعرض شده. اتفاقا وقتی وارد خونه میخواد بشه، استاد میگه چکمه‌هاتو در بیا تا تأکید بیشتری روی این شیء مهم کرده باشه. حالا بریم ببینیم فیلم در قبال این مسئله اخلاقی آوردن بچه به این دنیای تباه چه موضع گیری میکنه. اول فیلم باید برای ما به طور دقیق مشخص کنه وقتی از تباهی این دنیا حرف میزنیم منظورمون چیه. صحنه‌ای که تعرض صورت میگیره یک نمای طولانی تعقیبیه بدون کات از دانشگاه تا خونه استاد. دوربین دور و ایستا بیرون خونه میمونه و ما گذر زمان رو میبینیم. بعد اگنس بیرون میاد و باز با نماهای طولانی میبینیمش به سمت ماشینش میره، سوار میشه و مسیر طولانی رو طی میکنه. ما بدون کات اون رو میبینیم در حالی که نور ماشین پشتی هم این تصویر رو بدتر، خرابتر و رو مختر میکنه. نه دیالوگی نه موسیقی، فقط سکوت. اینکه تعرض صورت گرفته یه مسئله است که تجربه دردناکیه. اینکه نمیشه راجبش حرف زد مسئله دردناکتر. فیلم این تعرض رو نشون نمیده تا تاکید کنه این مسئله قابل طرح نیست. چرا قابل طرح نیست؟ میگم بهتون. توی این صحنه اگنس و لیدی دارن فیلم تماشا میکنن. فیلم 12 مرد خشمگین، یه فیلم دادگاهی که توی اون اعضای هیئت منصفه که همه مرد هستن از رأی به گناهکاری متهم تا رأی به بیگناهی اون پیش میرن. این فیلم یه اتمسفر ایدئال از برقراری عدالت توی نهادهای اجتماعی میسازه، اما با اومدن فصل سوم فیلم که عنوانش هست سال سوال، این تصویر ایدئال مخدوش میشه. این فصل که از بقیه فصلها کوتاه‌تره و فقط یه صحنه است، دادگاه رو نشون میده که توی اون دادستان که شاید زن سابق استاد باشه، چون استاد گفته بود زن سابقم حقوقدانه، از کاندیدهای هیئت منصفه میپرسه کسی قبلا مورد جرم قرار گرفته و اگنس بی اختیار دستش رو بالا میاره و توی نیمه راه متوجه میشه و برمیگردونه. وقتی دادستان ازش میپرسه که تو چی برات پیش اومده،
اگنس میگه نمیتونم راجع بهش صحبت کنم. وقتی هم توی این صحنه میره که از استاد شکایت بکنه، این دوتا زن میگن چون استاد استعفا داده ما کار چندانی نمیتونیم بکنیم. پس فیلم داره اون چیزی رو که به اسم عدالت نهادهای اجتماعی ساخته شده زیر سوال میبره. نمیشه روی این نهادها حساب کرد. این یکی از دلایل مهم برای تیرگی این دنیاست. دوم، همونطور که گفتم اگنس از بدنش تجربه ناامنی و درد داره. خب این رو به خوبی توی فصل دوم به ما نشون داد. توی فصل چهارم که انگار مدتی از تجربه تعرض گذشته، زمانی که اگنس کار استاد تمام وقت توی دانشگاه گرفته، ناتاشا میگه با این که استاد با من خوابیده باز هم پایان نامم رو نخونده. این حرف ناتاشا برای اگنس خیلی تکون دهنده است. ازش میپرسه میخواستی باش بخوابی و ناتاشا میگه آره. اینجا اگنسه که به ناتاشا حسادت میکنه. چرا؟ چون وقتی توی ماشین نشسته تصویر ناتاشا توی ذهنش میاد که داره از این همبستری لذت میبره، چیزی که خودش نداشته. برای همین نفسش تنگ میشه. پس اون یه رابطه جنسی داشته که نمیخواسته و احساس میکرده به خواست اون هم اهمیت داده نشده. توی رابطه با گوین همسایش هم لذتی تجربه نمیکنه. به پوزیشن اونها دقت کنین، گوین بالاست و هیچ نشونی از لذت توی صورت اگنس نیست. پس بدنمند بودن برای اگنس همراه با لذت نیست. نکته دیگه هم اینه که اگنس یه مسئله اساسی با اون تعرض پیدا میکنه. میفهمه استادش با این کار اون رو تحقیر کرده. اولا خواست اون رو در نظر نگرفته، دوم میفهمه استاد میخواسته بره و برای همین از تبعاتش هم نمیترسیده. سوم، اگنس میفهمه برای استاد خاص نبوده و استاد با ناتاشا هم که مطمئن ازش خوشش نمی اومده خوابیده، در حالی که همه فکر میکردن استاد اون رو فوق‌العاده میدونه. به این تصویر دقت کنین، این دستخط استاده که نوشته فوق‌العاده. وقتی اگنس میفهمه استاد اصلا اون رو به رسمیت نشناخته و صرفاً ابزاری با اون برخورد کرده، به هم میرزه، نفسش تنگ میشه و بدنش صرفاً منبع درد باقی میمونه. اما بعد از کشتن موش ورق بر میگرده. اگنس که درون خودش خشمی احساس میکنه از اینکه در رابطه با بدنش خواست اون مورد توجه قرار نگرفته و صرفاً ابزاری بوده برای لذت دیگری، چی تو رابطه با استاد چه تو رابطه با گوین. وقتی داره موش رو میکشه به واسطه ضربه هایی که با بدنش وارد میکنه تا اون موش بیچاره که نیمه جونه از درد خلاصی پیدا بکنه، خشمش انگار تخلیه میشه. احساس میکنه بعد مدتها کاری کرده که بدنش رو در مقام فاعل دیده نه مفعول. برای همین با اشتیاق در خونه گوین میره و ازش میخواد که با هم رابطه جنسی داشته باشن. این رابطه اما فرق داره. این بار اون بالا نشسته و بدون دخول به شیوه خودش از این رابطه لذت میبره و انگار برای اولین بار به اورگاسم میرسه. این اتفاق داره جلوی پنجره میفته، پنجره که قبلا در نظر اگنس تهدیدآمیز بود. پس تا اینجا دو اتفاق باعث میشه اگنس لذت رو تجربه کنه. اول شغل استادی تمام وقت، بعد این رابطه بدنی لذت بخش و مطابق با خواست اون. اما سومی هم هست، این ساندویچی که این مرد درست کرده خوردنش لذت بخشه و مصاحبت با مرد هم همینطور. مرد نگاه جنسی به اگنس نداره، بهش کمک میکنه نفسش رو تنظیم کنه و براش ساندویچی میاره که به اون لذت بدنمند میده. حضور این مرد در کنار حضور گوین کمی احساس امنیت رو توی اگنس تقویت میکنه. وقتی اینجا داره درباره آلت جنسی گوین که توی حالت سفت و نوز نیست صحبت میکنه، میگه این آلت وقتی توی این حالت حتی لطیف به نظر میرسه. یعنی بدن مرد وقتی توی حالت تهاجمی نیست قابل تحمل تره، چیزی که اتفاقا گوین ازش خجالت میکشه. اینطور این تعارض به خوبی توی فیلم ساخته میشه و در نهایت وقتی فصل آخر میرسه خود بچه پا به خونه اگنس میذاره. اگنس مثل حالتی که قبلا اون بچه گربه رو بغل کرده بود و بهش حس خوبی داده بود، بچه رو بغل میکنه. یه بار سریع اون رو میذاره، اما انگار حس خوبی که بهش داده باعث میشه دوباره اون رو بغل کنه و توی بغلش نگهش داره. انگار حالا با حضور این بچه خیلی مشکل نداره. دلایل کوچیکی پیدا کرده که این جهان رو زیستنی میکنه. و اتفاقاً صحبت‌هایی که با بچه میکنه توی قسمتی از این خونه است که تا قبل از این صحنه ندیدیم. جایی که مرز بیرون و درون به حد اقل رسیده.
یک دیوار شیشه‌ای که بیرون رو به داخل دعوت میکنه. این یعنی احساس امنیت نسبت به بیرون. اون تشبیهی که توی فیلم بین بدن و خونه اگنس برقرار شده بود اینجا به یک پایان جذاب میرسه. حالا انگار اگنس امنیت بیشتری احساس میکنه. توی این نما هر دو دارن به بیرون نگاه میکنن و فیلم روی همین نما تموم میشه. جهان اگنس تاریکه، اما تاریکی هم مثل چیزهای دیگه این دنیا همیشگی و کامل نیست. یه ساندویچ، یه کمک و همدلی، یه لبخند میتونه شکافی توی دل تاریکی باز کنه. اما آیا با چند شکاف کوچیک میشه یک شهر رو روشن نگه داشت؟ فیلم میگه نه، این روشنی رو باید ساخت. امیدی به نهادهای بیرونی نیست، توی دل خودت باید شمعی روشن کنی. مرسی که تا انتها اومدید. اگر ویدیو رو دوست داشتین لایک کنید، سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا نوتیف ویدیوهای بعدی هم براتون بیاد. تا ویدیوهای بعدی، خداحافظ.